لیان داداش آماده ای برای یه چالش دیگه؟ پوریا دوباره من رو با اون دختره روبرو نکنا. حالا تو این یه دفعه رو راه بیا. باشه ولی تو 2-3 تا ویدیو با من کاری نداری یا؟ حل سید. سلام شیطون بلا، اسم من پوریاس و برگشتم با یه ویدیو چالشی دیگه. اگر از چالش‌های ویدیو گیمی لذت میبری حتما کانال رو ساب کن و زنگوله بغلش هم بزن تا به محض آپلود ویدیو مطلع شی و بیای ببینی. خب بریم ببینیم چندیم. در نگاه اول شما با خودتون میگید که پوریا این چه چالشیه؟ این آب خوردنه که، اما اصلا اینجوری نیست. تو خیلی جا که دشمنان نزدیکتونه شما میخواید هی پری بکنید ولی یادتون میاد که فقط مربوط به یه سال هیدو میخواید زمین و زمان رو فوش بدید. حالا بذارید قواعد بازی رو بگم. برای کشتن انمی‌ها من به هیچ عنوان نباید از گرینید، شاتگان، فلش گرینید، تیرکمون یا نایف استفاده بکنم. شاید باورتون نشه ولی بخش روستا داشت با من کاری میکرد که دیگه این چالش رو ادامه ندم، چون هم گله کم بود و هم تعدادشون زیاد بود و همین که کلن به یک سلاح محدود بودم. آقای خیاط خون بیشونم بعد کرور سره بود و هر وقت میدیدمش تا مرز مرگ میرفتم. اون رفیقاش هم فقط جلو دست و پام بودن و فقط سرعت من رو کم میکردن حرومزادا. تو این چالش من وحشتناک بعد سریع بودم، چون از اونجایی که نمیتونستم از نایف استفاده کنم باید به سرعت ازشون دور میشدم. خب جاخالانو هم خیلی موثر بود در حفظ گله ها، هرچند گله های کلت کم نیست ولی خب چون من باید فقط از کلت استفاده کنم همون گله ای هم که زیاد بود هم به گل سگ میرفت و خب تو ادامه قراره اینو به وضوح ببینیم. توی بخش روستا من نتونستم همه جا رو با کلت رد بکنم. حالا شاید بپرسید که کجای کار نتونسته با کلت رد بکنیم. برای فهمیدن جواب حتما عدد 1 را به شمارنده 85 ارسال ولی جدا از شوخی باس دراگون رو فقط نتونستم با کلت بزنم چون بازی انتخاب دیگه جلو روم نداشته بود و جز این که بخوام نیزه پرت کنم سمتش انتخاب دیگه ای نداشتم و فقط باید با همون سر میکردم. از اونجایی که کلت اول بازی داشت خیلی ضعیف و ضعیفتر میشد تصمیم گرفتم که برم ردلاین رو بردارم تا لول کارم بره بالاتر تا بتونم راحت‌تر تقیه انمیا رو بندازم تا اینکه اونا بخوان با من این کارو بکنن. کلت قبلی رو فروختم به مرچنت، اسلحه‌مو قوی‌تر کردم و وضعیتم در کل اوکی بود و حس قدرت می‌کردم تا اینکه رفتم سراغ ال جیگانتو و زد تمام ذوق و هیجانامو به گو سگ داد. از اونجایی که خیلی داشتم سست از بازی در میآوردم هی گله‌ها میس میرفت و داشت به ریشام میخندید حرومزاده. یکی نیست بهش بگه خندم اکنون کی فکر می‌کنید من همینجا عقب کشیدم؟ البته که نه، شاید زور کلفتی داشته باشه اما خب من و لیان یه چیز خیلی کلفتر داریم که اون نداره. همه چیز داشت عالی پیش میرفت و وقتی که داشتم شاد و شنگول همه مانع‌ها رو با لیان رد میکردم این بیناموس سر و کلش پیدا شد و کاملا زد همه چیو به فاک سگ داد. آیاشلی دوباره مثل دفعه پیش که نمیریزی یا وگرنه چی؟ وگرنه یه چیز کلوف میکنم توت. تو این نکن بی بابام بگم که دیگه پول دو ندا. حالا به نظرم میتونیم یه جوری کنار بیاییم. هرچی توی هر چالش اعضابو میتونه موی سر پلیر رو سفید کنه. در این شرایطی که شما رو تو خیابون ببینه بهتون میگه هی بچه اون پیر معده رو ببینید اونجاست که دلتون میخواد خار مادر اون بنده خدا رو مورد عنایت الهی قرارش بدی. بخش کابین بعد آدمو حامله میکنه، مثلا داری با کلت طرفو به مرگ دعوت میکنی یهو یکی این حیونا میاد سمت تو هیچ غلطی هم نمیشه کرد. البته اگر نایف آزاد بود تو این چالش خیلی مشکل نبود ولی خب من عملاً از هیچ چیزی نمیتونستم استفاده کنم جز کلت ضعیف و مزخرف. حالا حساب کن من روی درجه سختی هاردکور چیا کشیدم. دوست هوامو داشت اما اون بنده خدا صداش هم منم مزخرفتر بود. خلاصه بگم که یه بگاهی خیلی بدی بود. بارها سعی کردم تلاش کردم و وقتی کمپلت امیدم از دست داده بودم و تقریبا گلام تمام شده بود اشلی ظهور پیدا کرد و امیدمو به برگردون. خب چون اینه میتونستی یه خورده سریع‌تر بیای. بلا سیسترز خیلی وحشتناک به نظر می اومدن و واقعا هم گله زیادی ازم گرفتن تا ریغ رحمت رو سر بکشم، اما با رعایت کردن فاصله اجتماعی خارای اردبرقی به دستم به خاک سیاه نشوندم و فقط من موندم و مندز یا همون پنیر خودمون. کشتن فیز اولش فقط یه دقت نیاز داشت، هرچند همون یه ذره دقت هم من نداشتم ولی خب شما دقت کنید و مثل من گاگل نباشید لطفاً. اما فیز دومش یه سری آتاشخال مینداخت سمتتون اما خب من همشون رو جا خالی میدادم از بس که آدم خفنی بودم.
این بنده خدای بیچاره هم خیلی زوری نداشت مثل این که. بعدش رفتیم سمت قلعه انمیایی که سمت اون می اومدن و میکرد چیز منظورم که میکشتیم و خیلی کار دشواری نبود. گارادو رو نکشتم چون گل زیادی نداشتم و فقط اسکیپش کردم تا نخواد پر رو بازی در بیاره. حالا بذارید بهتون بگم این بنده خدا یه کار ناجالب کرد و موقعی هم که داشتم از نوردبون می اومدم بالا با اون سیخش کرد تو یه جایی که نباید. خیلی ناراحت شدم. واتروم از همه جا ناراحت کننده تر و دردناک تره. آخ هنوزم جاش درد میکنه. آخ جایی که میتونستم اشیو خیلی راحت با نایف نجاتش بدم خب نمیتونستم چون فقط باید با کلت این کارو میکردم. استراتژی که من این بود که سریع برسم طبقه بالا و وقتی که اوتو سیف صورت گرفت یه بار دیگه لود بکنم بازی و همه چی اوکی شه. اما خب مثل این که خیلی راضی نبودی که من بخوام خیلی راحت این پارت رو رد بکنم. خلاص دهنم بگاه رفت یاره دیگه اینجوری بهتون بگم. بعد شما حساب کن که گولم خیلی کم بود و نمیتونستم تمام از اشتی دفاع بکنم، اما با ایمان و عمل صالح تونستم از اینجا راحت رد بشم و خودم رو یه خورده آروم کنم. اون مرتی قرمز پوش رو با کلی دنگ تفنگ و بدبختی به قلص رسوندم، اما تو همچین بخشی یه مش بیناموس منو از هدفم منحرف میکردن. البته منظورم از منحرف اون منحرف نیست، ولی خب مارپیچ قلعه خیلی بد نبود و از اونجایی که فاز میگی برم داشته بود نخوندم به طوری از این پل عمیق گذشتم. آرمونو مثل که خیلی با قیافم حال نکرده بودن. میدونید چی من خیلی اذیت میکرد؟ اینی که عین آدمیزاد نمیتونستم روشون عین بگیرم. البته این بیشتر به خاطر نوب سگ بودنم بود، ولی خب خواهشم بروم نگرفتن کداد. این دفعه با اشلی اون قرمز پوشو ملاقات کردیم و کاش این اتفاق هیچ وقت نمیافتاد. ببین حالت عادی هم اینجاش خیلی سخته ولی با گرینت میشه اینجا رو خیلی راحت ردش کرد. اما خب این قضیه راجع به من بدبخت کاملا متفاوته. این انسگو مدام میدوزیدن و نمیدونم چجوری تحملش کردم این حجم از فشارا، ولی خب یادمه که خیلی هوای زبونم هم گرفت. شانسی و تخمی از این بخشم عبور کردم. این اشتی پلش رو از شر یه مش آلمون نجاتش دادم، اما خب خدا رو شکر دزدیده شد و خب من و لیانم میتونستیم جسم رویمون رو کاملا آروم کنیم بالاخره. نویستادورای لعنتی دقیقا عین این حشرهایی که تو دنیای واقعی میبینیم واقعا رو اعصابن. خیلی رو اعصابن و کار خیلی سخت میکنن و نمیذارن آدم تسکیشو به درستی انجام بده. گارادورا که دهن آدم خیلی بیشتر سرویس میکنن. اگه بخوام خیلی ساده تر بگم ناچارشون پدردارتر از همن. یعنی یه بار نشد این نکبتای روزگار نیان لیانا انگولک کنن. من همین جوشم تمرکزم خیلی کم بود برای نشونه گیری. بعد حالا فکر کن که اونا بیشتر میبینن تو تمرکز دانشی من. چی گفته؟ خیلی هم حواسم جمعه. برای ادامه کار خیلی گوله نداشتم و حقیقتا برای ادامه مسیر دهنم داشت سرویس میشد، ولی آدم قانع با همین یه ذره گولم کلی کار میتونه بکنه. وردوگو بهترین بخش این چالش بود چون خیلی راحت میشد از دستش فرار کرد. اونجایی هم که کلی گوله ریخته بود اونا رو جمع کردم، بدون گوله زدن از دستش فرار میکردم، منتظر آسانسور موندم و وردوگام این وسط خط خورد و من در نهایت سود اصلی رو بردم. بعدش رسیدیم به داداشم لوئیس. هی لیان چرا اینقدر شکسته شدی؟ بابا این آشری خوار و مادرم رو به هم دیگه وصلت داد. حق داری سید، نگران نباش تا من از خیال تخت میدونستم میتونم رو حساب کنم. دو برادران رد ناین به دست از دکتر سالوادور و براسیستز گذشت کردن و رسیدن به دوتا مرتیکه گنده‌بک. اولش فکر میکردن میتونن این دوتا پهلوان رو شکست بدن چون جستشون 10 برابر این دوتا بود، ولی خب زکی خیال باطن چون همین دوتا مامان بابای این مرتیکه ها رو آوردن جلو چشاشون. بخش ریل سواری با لوئیس رسما فقط میشد از کلت استفاده کرد، پس خیلی عجیب غریب نبود. متاسفانه ما یه جای کار از بازی یه باختی داشتیم. اون بخشم پارت اول واسه کراوزر بود. من خیلی سعی کردم از کلت استفاده بکنم، اما به خاطر این که بازی مجبورم میکنه فقط با نایف اینجاشو رد بکنم قسمت نشد متاسفانه و فقط با کلت نمیشه اینجا رو رد کرد. بخش آسانسور خیلی مورد پسندم نبود چون یه مش عوضی از این ور اونور به هم تیر میزدم، ولی خب غیر ممکن نبود. میرسیم به سخت‌ترین باس فایت، یعنی نمیرالمومنین یا همون باس فایت سالازار. خیلی پدستک جون داشت و با 2 تا اتک یا یه دونه اتک منو خیلی راحت میتونست بفرسته به یه دنیای دیگه. بارها مردم، بارها خارمانر طراح این باس فایت رو فوش دادم
خودزنی کردم و کار عجیب غریب خلاصه. گولم کم بود و خب خیلی هم امیدی نداشتم برای ادامه دادن، تا اینکه بالاخره سال‌ها از زندگی کردن سیر شد و کمترین امید تلاش کردم و با بهترین نتیجه برگشتم. برای اینکه خیلی وقتتون رو تلف نکنم ترجیح میدم خیلی سریع بخشا رو رد بکنیم. اول جزیره ایزی بود، یه خورده جلوترش ایزی بود. ریجنریتور چون با کلت نمیتونستم بکشمشون از کنارشون رد میشدم. دوباره این اشی به سفرمون اضافه شد و خب میدونید قرار اعصابمون رو حسابی خورد کنه. تو چپتر 14 که اشی سوار این دسته خر میشه برخلاف تصوراتم خیلی ساده بود. تنها کاری که باید میکردم این بود که گنادوها رو سرگرم کنم، همین بود. نیم ساعت اینطوری طول کشید و خب میدونید ارزشش هم داشت. بعدش با یه گیری چمن رو قیب کردم و رفتم همه اون لوتایی که دور اطراف بود برداشتم و خیلی توپر و قدرتمند برای ادامه کار آماده شدم. یه صحنه اشی نمک نشناس بازی در آورد که بیاید با هم ببینیم. یادته با من تو ویدیو قبلی چیکار کردی؟ حالا باید تقاصش رو پس بدی. نه چیز اشلی وایسا. فکر کردی میذارم به همین راحتی بمیری؟ پاشو بلند شو. لعنتی بذار دستی این اشلی راحت شیم دیگه. داشه گلم، میگم تا یکی دو تا ویدیو دیگه باید فعلا کاری ندارم، پس انقدر قور نزن الکی. باشه ولی زودتر کارتا بکن، خسته شدم انقدر با این زنی که سر و کله زدم. راضر حفظ کردن حرکاتش یه مقدار دشوار و سخت و زمان بره تا بخوای کامپلت رویه کارش دستتون میاد، اما خوبیش اینه که میشه از دورتر هم باش فایت کرد. از طرفی هم مثل پارت اول نبود که بخواد فقط از نایف استفاده بشه براش. موقع فایت کردن باش گولام همینجوری داشتن تن میکشیدن و کمتر میشدن. خیلی دمیجای بدجور میخوردم ازش و در نهایت هم کراوزرم جلوی لیان زانو زد. آخه دلم واقعا واسه این کراوزر بدبخت میسوزاد. قربونش و میرسیم به طور کلی به سخت‌ترین پارت قضیه، یعنی بخشی که بعد فقط با مایک بازی رو جلو ببرید. حالت عادی فلش گرینت اینجا رو مثل آب دو خیار میکنه، ولی وقتی که با یک کلت شیری محور میرید و این وضعیت رو تحمل میکنید، علاوه بر این که بعد رفت موردتون صورت نمیگیره، بلکه خیلی بدتر از چیزی که تصورتون انجام میگیره کارتون. فقط میگم کاشی که واکنشم میذاشتم توی این ویدیو و خب در کنارش با هم یه خورده میخندیدیم، ولی تا همین حد بدونید که خیلی جر خوردم اینجا رو. بدون اینکه بخوام خیلی وقت رو تلف کنم میخوام برم سراغ اصل قضیه، یعنی باس فایت سدلر. تو چالش قبلی که لینکش این بالا ها میاد خیلی ایزی بود، ولی اینجا اصلا از این خبرها نیست. سدلر کلی نوچه داشت و از طرفی هم مهماتم خیلی یاری نمیکرد که ادامه بدم روند شکست دادن این باس فایت رو. تمامی این سختی ها رو فقط برای فیز اول کشیدم، چون این ورجه میکرد و همینجوری از خودش نویستادور میذارید. با استرس گوله هایی بود که روش خالی میکردم. گوله‌هاش کمتر و کمتر از قبل میشد تا اینکه با کاتسین مرگش مواجه شدم. فیز دو رو عملا هیچ خشابی نداشتم، ولی با همون یه ذره خشابی هم که داشتم کار رو در آوردم و بعد چند ثانیه RPG ایدا رو دریافتیدم و سمت سدلر نشونه گرفتم و شلیک کردم. خیلی مشتاق بودم با سویچ که ایدا به هم داده بود از اون جهنم در بیام بیرون. رفتم سوار جت اسکی شدم و از مانه ها گذشت کردم و بازی تموم شد. خب حالا برگردیم به این سوال، میشه Resident Evil 4 ریمیک فقط با کلت تموم کرد یا نه؟ خب جواب این سوال کاملا آره است. چالش سختی بود، وحشتناک، از قبلی هم خیلی سخت‌تر بود. ویدیو قبلی رو اصلا از دست ندید که همینجا میذارم واسهتون. دمتون گرم، مرسی از این قشنگ چیتون برای من. میبینم تا یه ویدیوی بعدی.